با سلام خدمت شما دوستان و همراهان گرامی به کانال چشم دل خوش آمدید. امروز می‌خواییم سفری متفاوت و عمیق رو با هم آغاز کنیم. سفری به دنیای روح برگرفته از کتابی بسیار معنوی و تأثیرگذار به نام سفر روح نوشته دکتر مایکل نیوتن. هر آنچه در ادامه میشنوید چکیده‌ای از تجربه ها و مشاهدات عمیق این کتاب شگفت‌انگیزه. اگه به دنیای پس از مرگ، روح و حقیقت‌های پنهان علاقه‌مندید حتما با من همراه باشید. مقدمه. موضوع جاودانگی روح در ذات خودش رازآلود و بسیار عمیقه. هر وقت کسی به مرگ فکر میکنه یه حس ترس و ابهام اطرافش رو میگیره، اما وقتی بفهمیم که این فقط جسم ماست که از بین میره و روح ما هرگز نمیمیره، اون وقت دیدمون نسبت به زندگی کاملا میتونه عوض بشه. این نوع نگاه نه تنها بهمون آرامش میده، بلکه معنای عمیق‌تری هم به زندگیمون میبخشه. در بسیاری از سنت‌های معنوی و فلسفی، چه در آیین هندو، بودا، مسیحیت یا هر باور دیگه‌ای، به تداوم روح اشاره شده. این آموزه‌ها میگن که ذات واقعی انسان بدنش نیست، بلکه روحشه. روحی که نه به دنیا میاد، نه میمیره. فقط از بدنی به بدن دیگه سفر میکنه. وقتی این مفهوم رو بفهمیم دیگه مرگ رو به عنوان پایان نمیبینیم، بلکه به عنوان آغازی نو درک میکنیم. حتی بعضی پژوهشگران مدرن هم در این زمینه تحقیق‌های عمیقی انجام دادند، مخصوصاً درباره تجربه‌های نزدیک به مرگ، یعنی کسانی که از نظر بالینی مرده بودند اما دوباره به زندگی برگشتند. خیلی از اونا تعریف کردند که نوری دیدند، حس آرامش داشتند و انگار روحشون از بدنشون جدا شده بوده. جالبه که اکثرشون گفتند اون تجربه ها از هر تخیلی واقعی تر بوده. بارها پیش اومده که افرادی که تجربه مرگ بالینی داشتند تونستن به دقت مکالمه هایی رو که اطرافشون انجام شده توصیف کنند، در حالی که از نظر جسمی هیچ واکنشی نداشتند. این جور تجربه ها نشون میده که آگاهی فقط محدود به مغز یا بدن نیست، بلکه میتونه مستقل از بدن هم وجود داشته باشه. وقتی باور کنیم که روح هرگز از بین نمیره، نوعی شجاعت تازه در ما به وجود میاد. توی لحظات سخت زندگی وقتی میترسیم یا نگرانیم، این فکر بهمون قدرت میده، اینکه این درد و رنج ها همیشگی نیستند. روح ما از هر تجربه چیزی یاد میگیره، رشد میکنه و به مسیر خودش ادامه میده. رنج و سختی دیگه فقط مجازات نیست، بلکه تبدیل میشه به درسی برای رشد. این درک امید رو در دلمون زنده نگه می‌داره و باعث میشه با هر چالشی روبرو بشیم، نه با ترس بلکه با آگاهی. زندگی برامون تبدیل میشه به فرصتی برای یادگیری و معنا دادن. از طرفی وقتی بدونیم که روحمون بعد از این زندگی هم ادامه داره، مراقب‌تر میشیم، به کارهامون، افکارمون و روابطمون دقت بیشتری نشون میدیم. بیشتر به آرامش درونی و رشد معنوی اهمیت میدیم تا چیزهای مادی. چون دیگه تمرکزمون فقط روی موفقیت در این زندگی نیست، بلکه روی مسیر تکامل روحمونه. خیلی ها میگن اگه مرگ پایان همه چیزه، پس چه معنایی داره که زنده ایم؟ اما وقتی باور کنیم که روح نمیمیره، اون وقت ارزش هر رابطه، هر احساس و هر تجربه بالا میره. زندگی رو مثل یک هدیه میبینیم،
اولویت هامون عوض میشند. مهربونتر، دلسوزتر و صادقتر میشیم چون حس میکنیم اثر کارها و افکارمون فقط به این زندگی محدود نیست. خیلی ها هم این سوال رو میپرسن که اگر روح جاودانه است پس کجا زندگی میکنه؟ جواب قطعی برای این نیست، اما خیلی از فلسفه های معنوی میگن که روح یک انرژی آگاهه که میتونه همه جا حضور داشته باشه. وقتی جسم میمیره، روح یک سفر جدید رو آغاز میکنه، سفری به سمت تولدی نو با هویتی تازه. این چرخه ادامه پیدا میکنه تا وقتی که روح به آگاهی کامل برسه. این باور فرصت خوبی بهمون میده تا خودمون رو بشناسیم. از خودمون میپرسیم من کیم؟ فقط یه اسمم؟ یه بدن؟ یا یه شغل؟ یا یه روحم که داره همه اینا رو تجربه میکنه؟ وقتی دنبال جواب این سوالها میریم، آگاهیمون بالا میره. از سطحی نگری فاصله میگیریم و ارتباطی عمیق‌تر با درونمون حس میکنیم. یکی دیگه از تأثیرات قوی این باور اینه که وقتی عزیزمون رو از دست میدیم، میتونیم راحت‌تر با دردش کنار بیاییم. اگر باور داشته باشیم که روح اونا هنوز هست، فقط در شکلی دیگه، اون وقت خداحافظی برامون معنای پایان نداره. این باور مرهمی میشه برای دلتنگی هامون. البته بعضی ها این ایده رو رد میکنن چون معتقدن تا چیزی از نظر علمی ثابت نشده نباید قبولش کرد و این هم تا حدی درسته چون باور کورکورانه ممکنه خطرناک باشه. اما مفهوم جاودانگی روح فقط یک باور کور نیست. فهمیدن این موضوع که روح ما هرگز نمیمیره و فقط از بدنی به بدن دیگر سفر میکنه میتونه ترس از مرگ رو کاهش بده و به زندگی ما معنا و هدفی عمیق‌تر بده. در سراسر تاریخ در ادیان و فلسفه‌های مختلف ایده جاودانگی روح مطرح شده است. از هندوئیسم و بوداییسم گرفته تا مسیحیت و سایر باورها. اما این کتاب فراتر از ایمان صرف بر اساس تحقیق و مصاحبه‌های علمی با افراد مختلفه. همچنین کتاب داستان‌های واقعی از افرادی رو نقل می‌کنه که تجربه نزدیک به مرگ داشتند. کسانی که برای چند دقیقه یا چند ساعت از نظر پزشکی مرده بودند اما دوباره به زندگی بازگشته‌اند و درباره دیدن نور، احساس آرامش عمیق و جدایی از بدن خود صحبت کرده‌اند. این تجربیات ثابت می‌کنه که آگاهی ما محدود به جسم نیست و روح واقعیتی مستقل داره. پس اگر شما هم تا به حال درباره مرگ، زندگی پس از مرگ یا هدف واقعی زندگی فکر کرده اید، این کتاب می‌تواند پاسخ‌ها و چشم‌اندازهای تازه‌ای به شما بدهد. در ادامه این سری ویدیوها ما با هم فصل به فصل این سفر روح را بررسی می‌کنیم. از لحظه مرگ گرفته تا انتخاب زندگی بعدی و حتی تولد دوباره. همراه من باشید تا رازهایی که سالها پنهان مانده اند را کشف کنیم. در سفری که نه فقط یک داستان است، بلکه حقیقتی است که ممکن است زندگی شما را برای همیشه تغییر دهد. اگه این موضوع براتون جذابه و دوست دارید بدونید روح بعد از مرگ دقیقاً چه مسیری رو طی می‌کنه، ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. قرار فصل به فصل با هم وارد دنیایی بشیم که کمتر کسی تجربهش کرده. پس اگه به چنین سفر عمیقی علاقه‌مندید، حتما این کانال رو دنبال کنید و زنگوله اطلاع رسانی رو هم بزنید تا از قسمت‌های بعدی جا نمونید. منتظرتون هستم. تا ویدیوهای بعدی، روز و روزگارتون خوب و خوش. خدا نگهدار.